سلام، من حسام هستم و قرار است که امروز گوشی آنر 20 لایت رو با هم جعبه گشایی بکنیم و نگاه اولیه که بهش خواهیم داشت. همونطوری که میدونید آنر از برندهای هواوی محسوب میشه و دی ان ای این گوشی شباهت بسیار زیادی به گوشی‌های هواوی داره. از نظر قیمتی گوشی میان رده اقتصادی محسوب میشه و در زمان رکورد این ویدیو یعنی مهر ماه سال 99 قیمتی هولوش 6.5 میلیون تومان داره. من این گوشی رو از سایت دیجیکالا خریداری کردم و نکته جالبی که در موردش وجود داره حافظه اونه که هولوش 128 گیگابایت حافظه خوب محسوب میشه. توی این رنج قیمتی میتونید انتخاب‌های دیگه‌ای داشته باشید مثل گلکسی A30s از برند سامسونگ یا از برند شیائومی ردمی نوت 9. اگر میتونید بیشتر هزینه بکنید بنابراین پیشنهاد میکنم که از همین برند آنر یه نگاهی به گوشی آنر 9X بندازید. من یه جعبه گشایی جداگونه توی پیج اینستاگرام دیجیکالا مک برای این گوشی تولید کردم. میتونید برید اون ویدیو رو ببینید، قطعا بهتون کمک میکنه، دید میده که انتخاب بهتری داشته باشید. بریم برای جعبه گشایی و ببینیم که محتویات جعبه چیه. روی صفحه نمایش 6.2 اینچی اون لذت بخشه. میپردازیم به دوربین های گوشی آنر 20 لایت. دوربین اصلی که به صورت وایده و رزولوشن 24 مگاپیکسلی داره و دوربین دوم یه دوربین اولترا واید با رزولوشن 8 مگاپیکسله. میتونید دو عکس گرفته شده از یک صحنه رو در کنار هم ببینید تا ذهنیت پیدا کنید که چه مقدار فضای بیشتری برای عکاسی خواهید داشت. با توجه به سایز سنسور تعبیه شده در این گوشی میتونید عکس‌هایی با شارپنس و جزئیات بالا رو به وسیله آنر 20 لایت ثبت کنید و با یه مقدار ادیت اعمال شده روی عکس‌ها میشه به نتایج جالبی رسید. یکی از ویژگی‌هایی که روی این گوشی وجود داره حالت نایت مود هست که بیشتر روی گوشی‌های پرچمدار شاهد اون هستیم و می‌بینید که با یک کراپ 100% عکس یه مقدار نویز بالاتری نسبت به حالت معمول داره، اما خب وجود چنین قابلیتی میتونه بعضی جاها کمک کنه تا عکس‌های زیباتری رو با این گوشی ثبت کرد. تصویربرداری در این گوشی با ماکسیموم رزولوشن فول اچ دی روی هر دو تا دوربین انجام میگیره و متاسفانه دیگه خبری از استابلایزر نیست. آنر 20 لایت یک گوشی اقتصادی خوب محسوب میشه با توجه به امکاناتی که داره، مثل دوربین اصلی 24 مگاپیکسلی، صفحه نمایش 6.2 اینچی که درست امولد نیست اما به خاطر تراکم پیکسلی بالایی که داره 415 پی پی آی باعث میشه که کنتراست و شارپنس خوبی داشته باشه. دوربین سلفیش هم به صورت قطره‌ای و قشنگ میتونید محتوای مختلف روی صفحه نمایش تماشا بکنید و لذت ببرید. باتری که برای اون در نظر گرفته شده یه باتری 3400 میلی آمپریه و با شارژر 10 واتی عرضه شده همراه این گوشی 2 ساعت طول میکشه باتری از 0 تا 100% شارژ بشه. حدود 1.5 روز دووم میاره باتری. به نظر من که عدد خوبی. فقط باید دقت بکنید که پورت این گوشی میکرو یو اس بی تایپ سی نیست. حتما این موضوع رو در نظر بگیرید. خشاب سیم کارتش هم جوریه که سیم کارت دوم همراه مموری میکرو اس دی به صورت مشترکه. اینجوری نیست که 3 تا اسلات داشته باشه. دیزاینش جوریه که خیلی خوش دست، بدنه پلاستیکی داره و رنگ بندی اون قرمز و آبی و مشکی ان. رنگاش هم خاصن. میتونید برید عکساشو ببینید اگه خوشتون اومد بدین نگاهی به گوشی آنر 20 لایت بندازید. وزنش هم 164 گرمه، بنابراین گوشی سبک محسوب میشه. خیلی ممنونم بابت اینکه وقتتون رو گذاشتین این ویدیو رو تماشا کردید، نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاقی روند ادامه دار باشه.
مرسی.